کارخانه آجیل و خشکبار رنجبری به مدیریت میلاد رنجبری. عرضه و پخش عمده مرغوب ترین آجیل در استان آذربایجان غربی. تولید و فراوری آجیل با بهترین کیفیت. مرکز خرید و فروش انواع تخمه آفتابگردان، مجهز به دستگاه سورتینگ تخمه. آدرس کارخانه و فروشگاه: ارومیه 5 کیلومتری جاده شهید کلانتری، جنب شرکت ایران خودرو. آدرس کارخانه و فروشگاه: ارومیه 5 کیلومتری جاده شهید کلانتری، جنب شرکت ایران خودرو. به مدیریت میلاد رنجبری.